چی غیر؟ دو نوبت صعب. دو نوبت. اصلا به حرفاش گوش نده. ببین آرزو خانم شما رفتارت آرزو خانم شما رفتارتون اشتباه شما رفتارتون اشتباهه ببین آرزو خانم اگه شما آروم رفتار کنید لحظه گوش ببین شما آروم باشید ببین در کنار هم مثلا برای گوش عملی کنی چی داره خلاف به گوشش کنی اصلا از اولش می‌خواست عمل به خاطر خانواده‌اش اول خیافش وقتی تندیام
انت نبیدی میخواستمش بگو من هم ایده نمیدونم احمد تنسی چی بود تیمو میدی؟ تیمو میدی به زور عروسی چی بود به زور عروسی چه؟ من قبل مگه به زور عروسی چه؟ مگه به زور عروسی چه؟ من قبل نمیدونم اصلا معلوم نمیشه احمد سیاه عروسی که دیگه حالا تا تو میدان اصلا شیب نیست خواست عروسی کنه دایی زاید گلی خونه مو یه دفعه دی عروسی چی اگه نشون تو وقت ناری نمیت مردم خب من تو دارم مردم میگی تقصیر تو نباشی که خب میگی نه بگم مثلا ما من هم از دل ده کناره این من گوشی تازه ایران تازی را بود چه تلاقش بیاد احمد خوش نبازت کنم دستم بگم خیال باش خیال داشت حس کن یا بده دیوونه دیوونه بگم رسمی آبرومون آمد دیوونه آبرومون آمد فقط بیا بالا من نصیبت کنم فقط بیا بالا و یک کشید آبرومون بردی دلم نیست چم آبرو ریزی دارم بدم از دید خود دیدید ساعتی کنم یعنی صبح دارم باشی با یه داره بیتا بگم اصلا میگه آرم باش حرف بزنی میفهمم بشین آرزو بشین همونه بشین تا عمل بیا دیوونه همونه بشین آشغال عوضیه حتی بود آرزو یا میکشمت بیت مگه بلا وسط كده يجري بعد اشغال الفرق اشغال رخته وقتی خواهد لازم مسترد رخته بیا اشغال در زن کن دیونه خطی چی تازمش کنم اسمش کنم نشورجه خوبی؟ چی نشستی؟ دست زرچه رو بسمدم خدا همون صورت گیره؟ تو بری؟ صورت تا نه نه رقصم گوشتی عملی شو خونه تامنه فلاغ به باید رختش غلط چه؟
بگید تو زنده خود توی دلار نوبت منه؟ اینجا بگو بره باز کن خدیجه بره باز کن فاید برداشتی تو نکشم چه صفت شیخا دست آقا احمد بدو من والا نمیخوام از اینو بجای تو با آوردش بینید سی تا آوردیش انجام میگه دفعه دیر براسیون خیشات های خریزنه خوشتی خوب همین دقیقه دیر براسیون چی چیدی؟ من دیگه میخوای باشی بابا چی بگم چی میخوام تا اصلا چی کاره میبینی؟ یه فکر دیگه نه اگه فرصا یه بلای بستن بیاره به چیگونه خوش مقصره یعنی شما خود احمد فرصا تقویدین با خونه گرفت چیگونه بکشید بله خب سده دیگه چه؟ اصاب تنارو نه چاش دارم یفت چی باید دست دارم آسیب برسونی خاک یعنی چه آسان عجیبه یه میگوش عملی که اون جامعه اطلاق به اسم دیوونه یا خب خزاره نچشی ایسا آقا ایسا برای هم گوش میاد تو خونه من اصلا باشه نگفتم تو نتیجه خوش کار اطلاق کرد برسه تقیدش نیخواسته یا کجا گیره گفتی ها بابا اخلاق چی بینم بابا هیچ کار زندگی فقط زندگی نه فکر کنی ببر دیگم تو نمیخوام بعد خیلی چی بابا مثلا نمیخوام اون مثلا نمیخوام که بکنم میخوام که بته تو برو سرش نجا بکشم برو سرش چی میخوام من باشم چی میخوام بله دیونه تو فقط بدی خلاص بشی صافه سنيو فراسة تشيلو جاي درباسي ساعة درباسي یه دقیقه دیر بسازید تو بلا نه اصلا خدیجه مقصر نبود
فراست یهویی اصلا رهگذر رد شد. آرزو بیرون بود. خدیجه خانم که آب برای آقا احمد. ببین خوب واقعا احمد خوب به موقع رسید. خدیجه خانم احمد میدون دیوونه ما بیرون کاری کن. اوه خداش دیگه میخوام. خب دیگه خشکین کار انجام بده. چه زوم میاد؟ من با کار کردم. خانه ایرانسا کارمون تازه من. اشتباه کردم چه بشه بگم احمد اشتباهات ایربی وقتی چی نمیخه الچه باز نمیشه. اوه من تقصیر دارم. بده آقا تقصیر دارم. خب مثل همین الان چیزی دوی گفته ای گفته دیدوشی گفته آقا من یه دوره میخوام. تمام بیفت. یا سعی زنده و دستی خواهد آرز خیلی فار خیلی مخرج اینا خیلی بخون زنده چه همین چیده برشی آرزو خانم شما چرا اصلا به حرفای فراست گوش ببین اصلا نباید به حرفای فراست گوش بدی. این اصلا ببین آرزو خانم به حرفای من گوش بده یه لحظه. آرزو خانم یا کن ببین من خیرخواه شما هستم. این زن ببین آقا احمد ببین خدیجه آرزو خانم اول اینکه اصلا خدیجه هیچ ارتباطی با احمد نداره. فراست ببین ببین آرزو خانم من الان من نزدیک 2 ساله خب 2 ساله که این خانم‌ها میشناسن. ایشون یک بار ایشون به فکر زندگی ببین خانم فراست شما یک بار اصلا به فکر احمد یا بهنام یا خدیجه نبودید. ببین آقا چه صافت ببین آرزو خانم همیشه فیلم مردارم هونه میاد ببین آرزو خانم من دارم به شما برادرانه میگم. یا دو سوایی اصلا میخوام فیلم موسیقی جوری باشه. ببین خانم فراست الان من خونه شما نیستم اصلا. من الان خونه شما نیستم. به تو شما هیچ ربطی ندارین جریان. خدیجه خانم صبر کن برو داخل. خدیجه خانم من میخوام باشون حرف بزنم. ببینید آقای خانم یه لحظه خدیجه خانم یه لحظه با حرف بزنم. بشین خانم فراست بشین لحظه بشین. ببین یه لحظه بذار من حرفم بزنم. خدیجه آرزو خانم آقا احمد خدیجه بعد خودت خدیجه خانم یه لحظه بعد خودت میاد دلت براسو بگم ده دلت بسوخته دلت براسو بگم طرف دار چی خیلی ببر بسرم ببر چی خب دیدم 3 سال قد خیمه دستشی اومدم در نامه برشون یه خود تاته خود زندگی ندید تو بردا بول بردا بول ته خود من میخوامش اصلا من میخوام انت لاغش بود هونه چه تیگو این هونه چه همه یه هونه شده خدلت بسرم خدیجه هونه نه خدیجه میخوام وقتی تو کد چیزی نمیگم میخوام اصلا موسیقی بیسی میخوام خاصه رفتی سریش بده میشناخت جو اخلاقش خوب اخلاقش دیش روی خدیجه خوبه خدیجه خوبه میکنه خدیجه داخل چی کنه فقط میدونی آسایش بازی کنه اختلا بدن غذا درست کنه خدیجه ای بده علی واسه تو احمدو بتا خدیجه بره بدن اگر تیره واسه غذا راست نه تیره واسه اصلا میتونه میخواد اصلا صبح در مطلق نمیخواد بوده من بزنم يعني هم عوض بيشي كبار قايم من الشعب ببین آرزو خانم یه لحظه آرزو خانم ببین فراست هیچ وقت نمیخواد شما زندگیتون خوب بشه. اصلا به حرفاش گوش نده. آقا فیلم مردار خدالم چی شما این حرف زده چی زدی؟
آقا یه بلد زرافه بیا صدقمون بس بدن خواهد خب بس از سیب بدون نمیرتمش اصلا نمیخوام که حرفتو بشنم برای اصلا نمیخوام خفا اون چایی بکنم نمیخوام این هونه بوسی نمیخوام این هونه بوسی میخوای بوسی بعد تا موقع شده فقط اون هکی لب خریدن نه کوم دائما تن اشتاق معلومه با هم بندالی تو دیونه چگه بودا قوله دیگه اصلا مثل میخوام تو کنه از قیم تا قیم میتونی بعد بلا ستیم صبر لیوان برام ده این نشور بعد برو بگیدی زهر موری اوبری باید ریخته آرزو به خسته مجردی مگر با این پراست چی نخسته فکرم آرزو پراست نام دشمنه این باز فهمی دو چه کار می‌کنی؟ این فهمی زنده که خراب کنه اولا دشمنه میگم محمد نمیتونه میخوام بعد بگم به چه زور نیاد بگم ایگو این کارت میگم به چه زور کو کاره مثلا خب مثلا یه میگم تو میخوام بعد بگم میخوام بعد بگم چطور چطور میگم چطور میخوام چطور سنیو عوضی میخوام ولی برهانه بود اگه هر همین آشم کاسه زن میکشم بینه دیگم بگو واقعا این سایت که نمیخوره ولی کاملا خود میگم به تیک واسه این سنی کسیمو آشکو سنیو نه بس آرزو ده حرف نزدی نزده سلام بکن هر چیزی بگم من هر چیزی بگم فنان دستم دی جینا صحبت ما آزاش کنم بیچه پراسا بیادی ایام رو بده دیر برسیم لیت ستی چه خاطی که خود یا برام نه بود جای بنده ایرانی بود خب چرا میگم میخوام برم اخلاق رفتارم نخوی برم اخلاقم نخوی آرزوی دست گوشم بجه تو اصلا گوی نمی باش حرف بزنی دیونه ایو ربطی داره به تو ربطی داره آره دخالتی تو چه دخالتی به تو ربط نداره بزنم بکش ما بتی ربط نداره ایگو مثلا ایگو برام بونه بود برام گفت نه برم اخلاق رفتار نخود برم بگو دیونه ایو برم بگو مریض برم بگو من مریض بگو اصلا بگو بلا نیستم زنده کنم بگو ها بگو من نخوبم هر جا بگو تو میرتم ببد بشیر دنیا حرف زنی وای خیافه دیشت منو بگم چون بابا برام نتو برام تبو برام گفته برام نمیخوام با احمد خانواده‌ش هم میپذیری نصف بکنه هیچ خلافه او خوار تازه تنها راهش اینه که آروم
کاره نه گوشه ای تو چی میگی؟ سپا سپا منم اینو بله پیدا سواب ببرم وان چپت سال نیام استاد آقا من نگاه کن ببین فراست رفتی یا نه دوباره تو کوچه نباشه آبرو ریزی کنه ببین همه چی تقصیر فراسته